اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی محمد و آله الطاهرین. ما در جلسات گذشته برای اینکه معنویت دینی معنادار بشه و سلوک معنوی کمی برای ما واضح و شفاف بشه توضیحاتی دادیم که سلوک چیه و اساساً این سلوک معنوی و معنویت دینی میخواد چی کار کنه. به طور خلاصه اشاره‌ای میکنیم که زمینه رأس بشه که وارد بشه. عرض کردیم اساساً سلوک معنوی، سلوک دینی برای رفع تعشقات و تعلقات خاکی است که باید برطرفش کنیم و باید به سمت باطن و عالم معنا ارتقا پیدا کنیم. نیازمند به معامله قلبی هستیم. بحث قلب جدیه در اینجا. مثلا مؤمن به معنای واقعیش اگر بخواد درست عمل کنه همیشه باید نگاهی به قلب و درون خود هم داشته باشه. اون بیانی که از امام صادق علیه السلام عرض کردیم که مؤمن دو چشم در بیرون داره، دو چشم در درون. باید درون رو همیشه نگاه کنه و همیشه محاسبه کنه، ببینه چه خبره، همیشه ببینه، همیشه برای ارتقاش فکری بکنه، دغدغه قلب داشته باشه. مسئله قلب اونقدر براش جدی باشه که دنیا براش جدیه، بلکه بیشتر از این باید براش مطرح باشه. یه واقعیتی است. ما یه وقت محدودی داریم و یه راه ابدی داریم و یه کمالی داریم و چاره‌ای جز این نیست که همینجا باید به اینها پرداخت. لذا معامله قلبی و مسئله قلب جدیه در بحث سلوک گفتیم و عرض کردیم اساساً همین معنا یک نوع عمق بخشی به فطرت پاک خداوندی است که ما داریم. این را هم توضیح دادیم و بعدش هم عرض کردیم یک زیست مؤمنانه موحدانه است، یعنی ایمان نوع خاصی که دغدغه خدا و خوشنودی خدا را داره. توضیح دادیم دغدغه خدا و خوشنودی خدا را و کنارش هم عرض کردیم دست به کار باید شد، باید زحمت کشید. ازش به عنوان ریاضت شرعی، ورزش شرعی، تمرین شرعی، هر چه عنوان می‌خواید بدید، ولی واقعیتش اینه، یعنی ما باید چون این کار رو انجام بدیم. خب این حال در باب سلوک گفتیم، توضیحشون دادم، دیگه به همین مقدار اکتفا می‌کنم. خب این که در مورد سلوک گفتیم، بعد یک نسبتش رو با اخلاق هم جلسه قبل توضیح دادیم که یک نوع اخلاق ناب نهایی به اصطلاح قرآنی است، اساساً کار سلوک. اونم توضیح دادیم دیگه، باز بر نمیگردم. من همینجا پیش از اینکه وارد بحث بعدی بشم عرض کردم این بحث سلوک رو تا مطرح و سلوک معنوی، دغدغه خدا داشتن، دغدغه خوشنودی خدا داشتن و به اصطلاح توجه به توحید در تمام سراسر زندگی داشتن، زیست مؤمنانه داشتن، این هاست و این رو ما باید تقویتش کنیم. یعنی باید این رگه را در خود تقویت. رگه هست، اگر ما را به حال خودمون بگذاریم اینیم، فطرت ما عرض کردیم اینه. ولی با این حال ما در این دنیا میایم با این اوضاع زمانه، مخصوصا این عصر کثرت و توجه به کثرت، عصر درگیر کردن ما با اشتغالات فراوانی است که گاه احساس میکنیم فقط روز رو شب کردیم، شب رو روز کردیم ولی کاری نکردیم، که گاهی اینجوری میشه. این نوع مسائلی که پیش میاد گاهی عصری است که ما را به یک توجهاتی میکشونن که از اصل بمانیم. نمیگم این اصل نمیشه کار کرد، میشه خیلی کار کرد، ولی عملا اینه دیگه. در این اصل میبینید با کثرت و اشتغالات فراوان درگیریم. خب حالا که اینه، ما باید این رگه توحیدی رو بالا بیاریم، یعنی این رگه توحیدی رو قوی کنیم، تقویت کنیم، بلکه اندیشه ما بشه، منطق ما بشه.
من اینجا میخوام یک توصیه کنم، هنوز بحث بعدیمون رو باید شروع کنیم، ولی این رو تا اینجا چون گفتم میخوام یه توصیه کنم. ببینید این زیارت امین الله رو دیدید؟ زیارت امین الله خیلی مختصره، 2 دقیقه تا 3 دقیقه تا 5 دقیقه، هر کی خیلی هم بخواد طول بده فکر نکن بیش از 5 دقیقه بشه. دقت میکنید این زیارت امین الله رو داشته باشید، باهاش 8 و 9 داشته باشید، خیلی کمک میکنه تو این زمینه. زیارت امین الله که امام سجاد انشا فرمودن، این زیارت اولش زیارت نسبت به حجت خداست که امام باقر فرمود برای هر حجتی هم میشه استفاده، اصلش امیرالمومنینه و برای بعضی از امامان دیگر هم میشه استفاده که به بیان امام باقر علیه السلام. خب این زیارت بخش اولش زیارت، بخش دومش یک دسته دعاهاست، بخش سومش ثناء خدا و ناز دادن خداست. این 3 بخش داره کل زیارت امین الله، خیلی خلاصه ولی در عین حال. حالا بخش اولش که ما رو با ولایت گره میزنه، بنده معتقدم بهترین راهی که داریم ولایت همراه توحید همیشه باشه، یعنی توحید رو بدون ولایت نکنیم، ولایت هم بدون توحید، این هر دو همیشه همراهش هم باشه. و این زیارت امین الله عملا اینه، بخش اولش در واقع برمیگرده به ولایت و ابراز ادب نسبت به امام معصوم حجت خدا امیرالمومنین، حجج دیگر با این بیانی که دارند. خب این قسمت اول. و قسمت اول شاید چند تا لقب بیشتر نیاد، امین الله بیاد، حجت الله بیاد، چه یا مثلا جهاد فی سبیل الله بیاد، این تعابیر بیاد، ولی واقعا کسی اهلش باشه یک کمی این کار بکنه خیلی خوب میتونه باهاش حسم بگیره، یعنی ولایت در ما تقویت. این بخش اول. بخش دومش توحیده، یعنی زیارت امین الله بخش دومش توحید. بخش دومش چی میشه؟ 2 بخش میشه، یه بخش دعا، یه بخش هم چی؟ یعنی خواسته هایی است که ما از خدا داریم، یه بخش هم هست به عنوان ثناء حضرت حق، اللهم ان قلوب المخبتین الیک والها. این قسمت. این قسمت دوم که توحیدی خودش 2 بخش میشه. قسمت اولش اون خواسته های ناب توحیدی است، نکته های سلوکی داره، دعوت به سلوک میکنه. اگر کسی این زیارت رو باش آشنا باشه، الان جاش نیست که من تفصیل بدم، در جاش ما گفتیم، فقط من الان میخوام یک توصیه کنم. این توصیه رو برای اینکه ما این بحث رو کردیم، توحید اینقدر اهمیت داره، اساس دین پایه است و باید با توحید خود را عادت داد، موحدانه زندگی کردیم. گفتیم یک برنامه هر روز آدم داشته باشه، باش 8 و 9 داشته باشید، یعنی همین زیارت امین الله. اون بخش دوم مثلا در باب دعاش میبینید صحبت رضا و قضای الهی است و صحبت این هست که خدا یا به من اشتیاقی بده در ذکر خود، مولعتاً به ذکر که و دعای، اینجوری ذکر. اینها رو میگیم مکرر به جان القا میکنیم که این حقایق را بخواهیم. اینا میگن اونجا آمده صبر، آمده شکر، آمده تقوا، آمده بعد خلقیات ناب اولیاء الهی آمده، خواسته شده که این خلقیات دشمن خدا را از خودش دور میکنه و این دست مسائل که حال هست. رجوع کنید به زیارت امین الله. بخش اول که در باب ولایت، بعدش شروع میکنه اللهم فاجعل نفسی مطمئنة بقدرک راضیة بقضایک. اینا رو در اینجا دعاست، این قسمت دعاش. این دعا همه نابه. کسی اگر یک کمی تأمل کنه این نار که میخونه 8 و 9 تاشو، بعد از مدتی میبینید دغدغه سلوکی پیدا کرده. همین زیارت امین الله دغدغه خوشنودی خدا داره، دغدغه ذکر خدا داره، دغدغه فرحه لقاء حق داره، شادی ملاقات حق داره. این تعابیر اونا همه اینجا آمده. دغدغه رضای الهی داره، اینا همینجا آمده. خب این خیلی میتونه کمکتون بکنه. تقاضا دارن 8 و 9 با چنین زیارتنامه زیارت امین الله داشتن خیلی میتونه کمک بکنه. یعنی دغدغه خواستن. ما ببینید بعضی موقع ما بعضی از خواسته هامون خب داریم به شکل طبیعی، حتی خواسته مادی داریم، بعضی موقع که در زحمت میافتیم میخوایم، ولی یاد بگیریم بعضی از خواسته هایی است که خواستنش خدا رو خوش میاد. دقت میکنه بنده خدایی تو روایت هست که کسانی که دعا میکنن مسئلتی داره، تو این دعا کردنهاش
اولش خب بنا این هست که معمولا دعا که میکنید حمد و ثنا و اینها باشه، خدا رو در باب خدا و به اصطلاح کمالات خدا بگید، گر بگیرید بعد بخواید. تو روایت از هر کی دعا بکنه همین قسمت اول حمد خدا رو مشغول هست، اونقدر مشغول بشه یادش بره که چی میخواسته از خدا هم اون رو میده هم بهترش رو بهش میده. بهتر از اون چرا؟ چون خود همین بهتر از اونشه. همین که هست. عرضم چیه؟ یعنی ما دعامون بعضی موقع دعاییست که خدا رو خوشش میاد. خدا میگه هر چی خواسته از این جور چیز خواسته از من. خواسته های معنوی نابه. اونجا نگاه کنید، رضا به قضای الهی، فرحه لقا، نمیدونم خلقیات ناب اولیاء خودت رو بده، خلق دشمن خودت رو هرگز در من قرار نده. اینا اینجور نگاه کنید، مشغول کن خدایا مرا به خودت، به حمد خودت، به ثناء خودت و مرا از دنیا بازدار. اینا نگاه کنید، این نوع مضامین هست. خیلی میتونه کمک بکنه، یعنی اون رگه سلوکی رو در ما، سلوک معنوی رو در ما احیا میکنه. این رو حشر و نشر عادتتون بشه، روالتون بشه. کلا یاد بگیریم چرا ما باید حتما مثلا زندگیمون بگذره. خب درسته یه نماز میخونیم، گهگاهی هم معلوم نیست چه میمون، گرچه باید نماز هم بعدن انشاءالله ما باید یک دور بحث نماز رو انجام بدیم، ببینیم چجوری باید نماز خون، اونجوری که بزرگان ما گفتن، اون اولیاء الهی گفتن، ائمه معصومین فرمودن، اون گونه که عارفان ما به تبع امامان معصوم رو در کار خودشون، اون گونه که حضرت امام بود، اینا رو عرض میکنیم. ولی ما گهگاهی نماز عادی میخونیم، درسته؟ حالا من عرضم اینه، این رو که این دعا رو که میخونید پی در پی حشر و نشر داشته باشید، براتون یک دغدغه‌های ویژه‌ای رو پدید میاره، یا حداقل هر روز در حافظه نزدیک شما آورده. خیلی کم چیزی نیست، خیلی چیز خوبیه، یعنی آدم رو راه میده. این یک. بعد از اون میرسه به ثنای حق. ثنای حق هم یعنی خدا رو ناز دادن. من نمیدونم در باب ثنا دیدید بعضی از این وصف‌های الهی رو وقتی آدم میگه آدم پرواز میکنه همراهش، تازه یاد میگیره که چیکار کنه با خدا. خاصیت ثنا اینه و ما متاسفانه ثنامون کمه. اشعار نابی داریم، بعضی از اشعار گر میگیره شدید ما رو بالا، ولی کم داریم. این حیفه. این ثنا رو باید تو کارمون بیاریم، تو اشعار فارسی که هست، یعنی بفهمیم مضمونش رو، یاد بگیریم، بفهمیم، در کارمون داشته خیلی کمک میکنه. و من دیدم بعضی‌ها رو با این تازه اون به اصطلاح حقیقت توحیدی ناب براشون پیدا میشه. امام سجاد در این زیارت امین الله اون بخش ثناش هم عجیبه. از اولم با اینجا شروع میکنن، اللهم من قلوب المخبتین الیک واله. خدایا دلهای مخبتان الهی شیفته و شیدای توی. از همینجا شروع میکنه. و 4 تا فراز اولش که اصلا فضای ناب سنگین به اصطلاح عرفانی داره و بعدها هرچه میگه خدا رو ناز دادن. این خیلی خوبه. حالا عرضم این بود شما زیارت امین الله رو داشته باشید با این 3 فرازی که هست. فراز اول که در باب ولایت، فراز دوم که به اصطلاح قرار دعاها و دسته از حقایق و نکته‌های سلوکی رو از خدا بخوایم. فراز سوم هم خدا رو ناز دادن. آخرش هم بعضیا میگن آخرش هم مهمه، اون جایی که میگه خدای اینها رو از ما بپذیر به حق 5 تن آل احبار یک به یک نام میبره. اونم خیلی عالیه. مثلا یاد بگیریم نام 5 تن آل احبار رو همیشه تو برنامه هامون داشته باشیم، اسم ببریم و این زیارت داره استفاده کن. خواستم اینو بگم، ما که گفتیم دغدغه خوشنودی خدا رو باید داشت، نمیدونم زیست موحدانه، خب یک دستورالعمل ما چی باشه؟ همین زیارت امین الله باشه، هر روز داشته باشه. من بعضی‌ها دیدم هر روز رو یه برنامه ثابت دارن، یه برنامه هم گهگاهی هر وقت دیدم فرصت پیدا کردن دوباره این رو میشینن میخونن، چون یاد گرفتن یا حفظ کردن، راحت میتونن این رو بگن و باش زیست میکنن، باش به اصطلاح اوج میگن. تو روایت هم اومده چه فضیلتی داره، رجوع کنید به زیارت امین الله توش آمد. خب این رو یه پرانتزی بود باز کردم. بیشتر میخواستم اینو بگم، ما که گفتیم اینقدر مهم مسئله زیست مؤمنانه موحدانه، از اینجا شروع کنید. همین زیارت امین الله در کارتون داشته باشید، یک کمی مضمونش رو نگاه کنید و باش کنار بیاید. بعد از مدتی میبینید خیلی راحت میشه. اوایل سخت نگیرید، همینجور بخونید هم کافیه، همین به شکل عادی یه زیارت کنید. ولی ادامه که دادید بعد از مدتی میبینید چی میشه.
چه اثری میذاره، میبینید اینشون. خب این یک مسئله، تمامش کنیم. خب ما که گفتیم حالا سلوک اینه، بحث ما اولین بحثی که میخواستیم بکنیم سلوک اجتماعی بود. سلوک توضیح دادیم، دغدغه خدا داشتن، خوشنودی خدا رو تأمین کردن، به سمت رضوان الهی خیز برداشتن، تعشقات رو رفع کردن، به خدا نزدیک شدن، تقرب، لقاء، اینا رو گفتیم. خب حالا چون این اندیشه‌ای که گفته شد، حالا مسئله‌ای که ما داریم، چون این سلوکی که میگید آیا سلوک اجتماعی میشه داشت یا نه؟ بذارید با این سوال شروع کنم. اول بعضیا میگن سلوک یعنی کار باطنی کردن دیگه، درگیری درونیه، در درون هیبات خدا. خیلی باید از ظاهر دست کشید، اصلا تو ظاهر نباید بود، اصلا اجتماع مزاحمه، اصلا اینا رو باید بذاریم کنار تا بخوایم سلوک کنیم. آیا اینجوریه واقعا یا نه؟ این سوال رو چرا مطرح کردن؟ چون بعضیا گمانشون اینه تا میخواید کار عرفانی بکنید باید حتما گوشه‌نشین باشید. آیا این هست؟ به من بگید، بعداً میگم دین گفته من سلوک میخوام، سلوک اجتماعی از تو میخوام، سلوک در صحنه اجتماع از شما میخوام. ان شاء الله عرض خواهم کرد تصریح رسول الله. حالا میرسیم من توضیح میدم مثلا بیان رسول الله چیه، چجوری توضیح دادن، و به من بگید تصریح قرآن کریم در همین سوره بقره برای خوش توضیح داره. ان شاء الله اگر رسیدیم توضیح میدم. عرض میکنم چی میخوام بگم. بعضی ها برداشتشون اینه که اگر میخواید کار سلوکی کنی، کار معنوی کنی، کار باطنی کنی، لازمش گوشه‌نشینیه، لازمش دوری از جامعه است، لازمش اینه که ارتباطات رو به حداقل برسونی. آیا این واقعیت داره؟ من فقط از شما سوال کنم، از امیرالمؤمنین بالاتر هم داریم در عرفان، در معرفت داریم؟ امیرالمؤمنین چجوری بوده؟ چه اون دوره‌ای که دوره رسول الله بود، چه اون دوره‌ای که حکومت ازش قصف شد، چه اون دوره‌ای که به حکومت رسید. شما چجوری دیدید امیرون؟ به نظرم همین یکی رو اگر یک کمی نگاهی بکنید توش خیلی چیزا میفهمید. حالا چه کرده امیرالمؤمنین که همون اوج معرفت برای ایشونه؟ اصلا همه آقایون عرفا افتخارشونه که میگن ما سرسلسلمون امیرالمؤمنینه. در دوره رسول الله هم همینو بهتون بگم، حالا میرسیم ان شاء الله توضیح بیشتر. در دوره رسول الله هم امیرالمؤمنین سردمدار یک دسته از یاران رسول الله بودن که یاران معنوی بودن، سردمدار اینها. ولی در این حال از جهاد چیزی کم گذاشت، از حضور اجتماعی چیزی کم گذاشت. فکر می‌کنم کافیه. ولی حالا من می‌خوام بحث مفصل جدی، واقعا خود دین چی کار کرده و چه جوری میشه سلوک اجتماعی داشت رو مطرح کنم. پس این سوال اینه که اساساً سلوکی که شما گفتید دغدغه باطنی است و باید به باطن توجه کرد، برای خودش یک به اصطلاح دغدغه‌های ویژه داره، چگونه میشه تو صحنه اجتماع بود و سلوک داشت؟ این یک سواله که بعضی من دیدم اصلا صریحا میگن اصلا عرفان ما رو به گوشه‌نشینی دعوت میکنه. ما گاهی داریم تو تاریخ عرفان بعضیا این کار رو کردن، ولی آیا روح شریعت این رو میخواد یا نمیخواد؟ ما برای ما معیاره. ما همیشه در این نوع موارد راه اصلی که داریم اینه، خود شریعت که سردمدار حرکت عرفانی چی گفت. اولا این مبانی عقلی و عرفانی هم چی میگه که اینم باز بعدا ان شاء الله میگه. هیچ کدوم اینا این رو نمیگه، اینا که ما داریم، اینا که ما میفهمیم. بله من میدونم برخی از نهله ها و برخی از مکاتب دیگر اصلا جور دیگر اصلا نگاه میکنم، ولی بنده معتقدم اینجوری نیست. توضیح هم میدیم ان شاء الله، میخوام بحث کنم. پس بذار یک تعبیر دیگه کنم. این سوال بود و یه مختصری رو بخوام وارد بشیم و بحث شروع کنم، ولی اجازه بدید از اینجا باز دوباره شروع کنم. سلوک اجتماعی اصلا یعنی چی؟ یک معنای سلوک اجتماعی آن سلوکی که با اجتماع و اقدامات اجتماعی سازگار باشد. حداقلش این حداقله. حد اکثر مسئله سلوک اجتماعی چیه؟ آنی که با اقدام اجتماعی به معرفت خدا میرسد، به توحید میرسد. واضح هستم چه از میکنم؟ این دیگه اون این سقف کف کار، اون سقف کار. دقت میکنه؟ یعنی سقفش اینه. به دست برقضا بهتون بگم دین این کار رو کرده. اون قسمت آخر رو حتی گفته
نه تا گفته سازگاره که میگیم و باید هم توضیح بدیم، یه چیز دیگه هم گفته که اصلا راه اینه، راه اصلی اینه. راه دیگر را امضا میکنه، میگه میخواید داشته باشید داشته باشید. اون رهبانیتی که به اصطلاح مسیحیان آوردن تو قرآن آمده، من انشالله توضیح میدم. فعل جمله اجازه میده، میخواید داشته باشید داشته باشید. این ابتداء شماست، خودتونی، ولی راهی که دین میگوید چیست؟ میخوام اینو. خب پس سلوک اجتماعی رو ببینید چی عرض میکنم. حداقلش اینه، آیا آن سلوکی که با اجتماع سازگار باشه، این کف کار. سقف کار چی؟ آن سلوکی که با اجتماع سلوک میکنه و میخواد به نتیجه برسه. به تعبیری راه اجتماعی رو راه نهایی سلوک و معرفت میدونه و توصیه اصلیش اینه. دلیلم داره چرا انشاءالله خواهیم گفت. خب تا اینجا شد این سلوک اجتماعی. اون سوال رو گفتیم، حالا میخوام وارد بشیم. اجازه بدید من یه مقدمه ای بگیرم، یکی دو تا مقدمه باید بگیرم تا این بحث خودشون شد. یه مقدمه ای که میخوام عرض کنم اینه: اساساً اون چی که دین میگوید، اون دستوراتی که دین میدهد، اون مقاصدی که دین داره در 3 ساحت. یعنی معمولاً اون چه دین میگه هم میخواد ساحت دنیا رو درست کنه، هم ساحت آخرت رو میخواد درست کنه، هم ساحت فوق آخرت، یعنی همین توحید و معنویت ناب. فوق آخرت اسمشو میذارم به دلیل اینکه معمولا دغدغه‌هایی که من بهشت برسم یا جهنم از این بالاتر میره. از جهنم در برم به بهشت برسم، از این دغدغه‌ها بیشتر میشه. دین هر 3 ساحت ما رو میخواد تامین کنه، هر 3 سعادت ما رو میخواد تامین کنه. این یک مسئله است، باش باید توجه. بذارید از اینجا شروع کنم. جناب ابوعلی سینا در اشارات نمت 9 یه بحثی رو میکنه و اظهار شگفتی میکنه از قانون شریعت، قانون دین، یا به تعبیر ایشون هذا من عجب العجاب، این چیز عجیبی است که شریعت داره. چی مطرح کرده؟ ایشون اصلش بحث برده سر عبادات. مثلا نماز، این نمازی که ما میخوانیم 3 ساحت رو تأمین میکنه. ایشون خب خودش فیلسوف میدونه معمولا قانونگذارایی که ما میشناسیم خیلی اگر بخوان درست کنن سعادت دنیا، اونم مثلا همین 100 سال و 50 سال خودش رو ببینه و خود درست کنه، بیشتر از این نیست. ولی حد اکثرش دنیاست. میدونه قانونگذار، بعضی از قانونگذارا فقط میخوان دنیا رو، فقط یه جوری سعادت و رفاه و امکانات مثلا دنیوی رو برایشون فراهم کنه. بعضی از قانون و میدونه خیلی هم که خیز بر میدانه یک کمی میفهمن خبری است بعد از مرگ، باید فکری بعد از مرگ رو هم بکنیم. یعنی ما این دنیا رو باید آباد کنیم، آخرت هم باید آباد کنیم. جناب ابوعلی میگه دستور شریعت در مورد نماز مثلا جوری است که 3 ساعت رو پر میکنه، هم دنیا را، هم آخرت را و هم فوق آخرت را. و بعد تا این رو میگه این چیز عجیبیه، این چیز شگفتیه، هذا من عجب العجاب، چیز عجیب است. چرا؟ جناب ابوعلی میگه ببینید نمازی که شما میخونید، این نماز به حسب ظاهر، خب ما میگیم اصل نماز تشریع شده برای قرب الله و برای معنویت، پابرجاست، مشخص. ولی با همین نماز دنیای ما رو هم آباد میکنه. جناب ابوعلی توضیح میده، میگه مثلا قانونگذار شارع مقدس. خب قانونگذار که شارع مقدسه، مردم همیشه باید در حافظهشون همیشه قانونگذار و احترام قانونگذار تو ذهنشون باشه تا قانون رو در صحنه اجتماع اجرا کنن، تا بی‌نظمی در جامعه نشه. میگه اگر اینه، ایشون تعبیر میکنه سان یعنی به اسم قانونگذار، سنتگذار، قانونگذار. ایشون تعبیرش اینه، میگه کسی که نماز میخونه یک فایده دنیا، ایشون یک فایده رو گفته، ما تو این کتابی که بوده توضیح دادم فایده های دنیوی نماز چیه. دنیوی منظورمون از این نوع دنیاهایی که اونا میگن، نه، دنیایی که آبادی دنیاست، انسان تمام اون چیزی که باید در این نشأه داشته باشه داره، در کنارش آخرت هم توش حفظ شده، به فوق آخرت هم توش حفظ شده. حالا ایشون تعبیرش اینه، میگه که قانونگذار باید همیشه محترم باشه
و باید همیشه خضوع نسبت به او در دل باشه تا این قانون اجرا بشه. خداوند سبحان یک فلسفه این مسئله نماز رو که آورده، یک فلسفهش همینه، قانونگذار رو در حافظه همیشه نگه میده. اینا توضیح داره، من قصد ورود ندارم در توضیحش، ان شاء الله به بحث نماز رسیدیم شاید توضیح بدم، ولی الان فقط می‌خواستم این نکته رو بگم. ایشون اینو گفته، واقعیتی است، تنها عن الفحشاء و المنکری که گفته میشه یک فایده است، ولی همین صحنه اجتماعی ما، یک ناهنجاریایی که پیش میاد چقدر تب و تاب داریم، میبینید یک کمی ناهنجاری‌های اجتماعی پیش میاد چجور تب و تاب داریم، اوضاعمون همه چیز داره به هم میریزه و گاهی حرمت حکم شرعی هم زیر پا میره، اصلا به هم میخوره. اینا نیست، با نماز همه رو رام میکنه. خب این یک بیان. بعد میگه خب نماز برای آخرت چی؟ این همه روایات و آیاتی که هست در باب این که نماز چگونه بهشت ما را آباد میکنه، اولین سوالی که از انسان میکنن ان قبل ما سوا، ان قبل ما سوا، تعبیر که تو روایت هست، اولین چیزی که سوال میکنن از نماز میپرسن. اگر نماز رو انسان تونست نمازش مقبول باشه، بقیه هم ازش قبول میکنن، یعنی بقیه هم چند تا خوب هم انجام نداشون میگن کافیه، یعنی راه رو برای ابدش باز میکنه، راه رو برای قیامتش باز میکنه، آخرتش هم آباد میکنه. خب کنارش چیکار میکنه نماز؟ اصلا تشریع شده برای قربت الله، یعنی ما رو به خدا نزدیک کنه. اصلا این که برای قربت الله هست فکر میکنم در نماز واضحه، یعنی اصلش ما تو نماز قرار احساس کنیم در محضر خدا ایستادیم، در پیشگاه خدا ایستادیم و بگیم الله اکبر و مضامینی رو به کار ببریم که اوصاف خدا بشود، که عظمت خدا توش باشه، که خیلی از چیزها باشه در باب توحید، به حول الله و قوته یقوم مقام، خیلی چیزا ما یاد میده. همین به عنوان یک مستحبی که تو نماز هست. سوره هم داره خیلی چیزا رو، قل هو الله احد، خیلی حالا اینا واضح هست. جناب علی میگفت این 3 ساعت رو این نماز داره و عباداتی که شارع مقدس گذاشته چیز عجیبیه. دنیا رو هم ایشون می‌خواست بیشتر اینو درست کنه، دنیا رو هم آباد میکنه، آخرت هم آباد میکنه، فوق آخرت هم آباد. ولی بتونم عرض بکنم برخی از محققان که در زمینه اجتهاد شرعی قویان تو این دسته از بحث‌ها، چون اجتهاد ما در حوزه‌های متعدد، اجتهاد در احکام داریم، اجتهاد در این نوع مسائل هم اصلا در متن دینی داریم و انصافا باید بهش پرداخت. اونهایی که در این زمینه قویان میدونید چی میگن؟ میگن تمام دستورات دینی بلا استثناء در 3 ساعت اثر داره، یعنی میخواد 3 ساعت رو یک جا حل کنه. اگر شارع مقدس چیزی رو حرام میکنه برای 3 ساعته، اگر چیزی رو حلال میکنه و واجب میکنه برای 3 ساعته، اگر چیزی رو مستحب میدونه برای 3 ساعت، یعنی هم دنیا هم به اصطلاح آخرت هم فوق آخرت، هر 3 رو میگیره. اصلا دین 3 ساعت 3 سعادت رو یک جا. چرا؟ توضیح میدم. 3 ساعت رو خیلی باید جدیه. ببینید ما تو بعضی از گناه ها، شما بعضی از گناه چی میفهمید؟ میگید خب گناه یک ناهنجاریه، ولی یادتون باشه همه این گناه ها از یک جهت ناهنجاری اجتماعی هم حساب میشه، یعنی اجتماع هم به هم میریزه. الحمدلله ما الان با یک به اصطلاح تمدن غربی هم روبرو هستیم، چیزهایی درش گذشته، راحت میتونیم توضیح بدیم. بابا ببینید اینا تا این نیست چی میشود، تا مسئله نمیدونم این دستورات نیست چه میشود و میشه نشون داد. حالا من که وقت اینو ندارم، بیشتر خواستم تو این نکته رو بگم. چی رو بگم؟ یادتون باشه دستور دینی، هر دستوری که گفته میشه، مثلا ربا، اوضاع جامعه رو به هم میرسه. اگر گفته حرامه، اوضاع جامعه رو به هم میرسه. تهمت، غیبت، اوضاع جامعه رو به هم میرسه. یادتون باشه دنیا ما رو خراب میکنه. یادتون باشه با این که معمولا غیبت مثلا کجا میگیم هست؟ کسی است که گناه کرده ولی پنهان مانده. شارع مقدس میگه این کارو نکن که حتی در باب او غیبت کنه. نمیگه چیکار میخواد بکنه با این؟ بهتون عرض کنم دنیای ما رو هم اگر میخواد شیرین بشه باید غیبت بره کنار، ولی شیرین نمیشه. خیال میکنیم داریم خیلی خوب یک عده رو میزنیم کنار، یک عده رو میاریم جلو. کسی علنی گناه کرده حسابش شده، ولی کسی که مخفیانه گناه کرده، غیبت در اینجاست دیگه. این رو بخواد کسی بیاره بالا، بدانید
دودش به چشم همه مردم میره. چی میخوام بگم؟ اونی که اگر شارع میگه نکن، این سطح دنیوی ما رو پوشش میده و باید در جای خودش ای کاش میشد ما در جمهوری اسلامی جلوتر میرفتیم، برخی از این احکام شرعی اجرای درست میشد، میدیدیم چه میکرد. ما بعضیشا که دیدیم خیلی میبینیم فرق ایجاد میکنه. ما توی 40 برخی از جود و سخاوت ها رو میبینیم، اصلا میبینیم بهشته. ما بعد خدا میگه همینجا خودش بهشته، که بله بهشته، دنیا رو میشه بهشت کرد اون دستورات دین را اجرا. این هست. حالا کنارش عملا این غیبت با ما چه میکنه؟ آخرت ما رو خراب میکنه. عملا این ربا چه میکنه؟ آخرت ما. تو قرآن آمده اینا که کسی اگر غیبت میکنه داره چیکار میکنه؟ گوشت برادر مردش رو میخوره. فقط تصور کنید این صحنه را با خودتون، ببین چی میشه براش، یعنی چه میکنه. تنفر و اشمئزاز توش میباره. یعنی اون موقعی که این تمثل براش پیش میاد در جهان پس از مرگ، خودش تنفر داره، اشمئزاز داره از این کاری که کرده. باز هستم چه عرض بکنم، آخرتش خراب میکنه. خب همین غیبت، همین تهمت، همین ربا، اینها چه میکنه؟ یک کارم میکنه، کدورت باطن میاره، کدورت باطن آور، دوری از خدا میاره. تو ادبیات دینی ما کلن بعضی از تعابیر گناه رو با خدا بسته، مثل تجری، مثل جرم، مثل به اصطلاح اسیان خدا کرده، تعدی کرده، به خدا اهانت کرده. این تعابیری که هست، اینا چیکار میکنه؟ اون نکته معنویشو اشاره میکنه، یعنی خیلی آدمو دور میکنه. این تعبیری هست که تو روایت هست کسی اگر شراب خورده نعوذ بالله تا 40 روز نمازش قبول نمیشه. خیلی معنا داره. این راه تقرب رو میبنده، راه تقرب رو میبنده. این حرف رو در اونجا گفتیم، در حرام گفتیم، در حلال و در واجبات و در مستحبات هم بدانیم. تمام اون چیزی که دین میگه هم دنیا رو درست میکنه، هم آخرت رو درست میکنه، هم فوق آخرت رو. یعنی به تعبیری تقرب به سمت خدا میاد. الان من بذارید چند تا مثال، گرچه نباید الان بیستیم، بیشتر بعدها باید بیشتر بپردازیم. الان من یه مثالی عرض کنم. ازدواج کردن، ازدواجی که شریعت قرار داده مشخصه داره یک سامان ویژه‌ای به جامعه دینی میده. اون تشویق به ازدواجی که تو شریعت آمده، اون نحوی که استحباب براش قائل شده و گاه تعابیری آمده که رسول الله فرمود اگر کسی ازدواج نکنه و این نباشه در واقع از سنت من نیست، از من نیست. این تعابیر خیلی سنگینه. اینا رو میبینه. از یک طرف سطح دنیوی رو درست کرده، خیلی عالی است. الانم یک چیزی که ما سرمایه ماست نباید از دست بدیم، همین خانواده است. به برکت شریعت و فرهنگ دینی اسلامی ما خانواده رو همچنان داریم، ولی ببینید تو غرب بیچاره شدن، اصلا معنادار نیست. این یک سطحه. ولی یک سطح دیگر، با همین ازدواج چه می شود در آخرت؟ در روایات نگاه کنید آمد، دینش حفظ میشه، ابدش حفظ میشه. ولی از یک طرف یک چیز دیگه هم گفتن در مورد ازدواج، شنیدید؟ هیچ بنایی در اسلام محبوب تر از بنای ازدواج نیست نزد خدا. محبوب نزد خدا میدونید یعنی خوشنودی خدا رو جلب کردن. ازدواج دنیوی خوشنودی خدا رو جلب میکنه. ببینید دغدغه معنوی هم توش اشباک و واقعا هم همینا. یعنی خیال نکنید دستورات دینی فقط یه سوری گفته میشه، حقیقتا اینه، خدا خوشنود میشه. به خوشنودی خدا عرض کردم، اون دغدغه معنوی است. چی میخوام بگم؟ تمام دستورات دینی ما این سه ساحت رو با هم داره. بعضیا اینو خیلی خوب توضیح میدن. خب حالا اگر اینه باید یک بار ببینیم چرا اینجوریه. اولا انسان دین که میخواد سعادت انسان رو بیاره، میتونه سعادت انسان رو مطرح کنه، اما حیطه‌های مربوط به انسان رو کار نداشته باشه. جناب ملا صدرا در شواهد الروبیه بیانی داره، خیلی بیان خوبیه. میگه بدن مرتبه نازله نفس، یعنی نفس ما، این بدن مرتبه نازله اوست، نه یه چیز جدایی از او.
یعنی یک پله از پله های وجود انسان، این بدن دقت میکنه و بعد این تعبیر میکنه مگر میشه شأنی از شؤون انسان باشه، مرتبه نازله انسان باشه و شریعت در باب اوش حرف نزنه، بگه من اصلا کاری نه، من سعادت انسان نمیخوام ولی کاری به ساحت بدنی انسان ندارم. معنا نداره. باید شریعت اگر قراره از سوی حکیم مطلق بیاد باید اینجوری باشه. و بعد میفرماد ببینید دستورات شارع مقدس چرا این دسته دستورات هست، این همه دستوراتی که دنیا رو آباد میکنه، یعنی دنیا رو داره درست میکنه، دلیلش اینه مرتبه نازله نفس منه. مگه میشه دین بگه من سعادت تو رو تامین میکنم ولی کاری به دنیات ندارم؟ باید دنیا رو اما یک حرف هست که بعد در جای خودش باید بهش پرداخت. اون چیه؟ دنیا آباد کردن دو جوره. دنیا رو برای دنیا خواستن، دنیا رو برای اینکه کرامت انسانی حفظ بشه و بعد ابدش حفظ بشه و فوق ابد درست بشه. یه فرق هست و این خود این باعث میشه مفهوم توسعه معنای دیگری پیدا، مفهوم عدالت یه معنای دیگه. خیلی از مفاهیمی که حالا ما میشنویم تو متن دینی تو فضای دینی جور دیگه معنی میشه. دلیلش اینجاست، یعنی دنیایی که او میخواد دنیای صرف بحث برای لذت بردن فقط تو دنیا نیست، برای کرامت انسانی است و دستور داده شده. حالا من در جای خودش میگه میخوام چی بگم؟ میخوام اینو بگم معنا نداره دینی که برای سعادت انسان آمده به سطح نازل او یعنی بدن توجه نکنه، معنا نداره. و اگر نکنه حکیم مطلق اون کاری که باید میکرد نکرد. با حال اینکه میبینید شریعت چقدر پر از این دستورات. یک از طرفی چرا باید به ابد توجه کنه شارع مقدس تو این دستور؟ یعنی هر دستوری میده یک نگاه به آخرتش هم داره. گناه چه میکنه با ابد ما و مثلا کار نیک با ما چه میکنه در ابد ما؟ چرا اینجوری طرح میکنه؟ دلیلش هم واضحه. چون کسی اگر ربط دنیا با آخرت رو بدونه، حقیقت انسان رو بشناسه، راحت میگه مگه میشه من دستور بدم ازش چیزی رو بخوام، سعادتش رو بخوام، ابدش رو نخوام؟ مگه میشه؟ چطور؟ اصل حرف اینه اساساً انسان با این چی که در دنیا میکنه خود را میسازد، خود رو میسازه، یعنی جان خودش رو میسازه. این نیست که الان من کاری کردم در بیرون خب تمام شد، حرفی زدم تمام شد. نه، شریعت میگه این حرف زدی رفته در جانت هم نشسته. خوب گفتی نور میشه، بد گفتی ظلمت میشه، در جان میشه. لیس للانسان الا ما سعی و ان سعیه سوف یرا. کسی این منطق رو بفهمه اصلا معنا نداره این کاری که الان غربی‌ها میکنن جفاست به انسانیت. که چی؟ من دارم سعادت دنیاشو کار دارم، کاری به هیچ دیگه ندارم. بابا ابد بی انتها این همه باید سر اون سفره بشینه، همش هم اینجا میسازه، کاری نداری. تو دستور میدی اینجوری بکن اما نتیجه اخرویشو کار ندارم. مگه میشه؟ حکیم مطلق تا این رو میکنه باید اون رو هم در نظر بگیر. بلکه اگر بگم آخرت و ابد همکنون در ما حاضره، خلاف نگفتم. قرآن اینجوری میفهم، یعنی همین الان تا کاری میکنه ابد خودمون نیست، همین الان ابد ما هست، بهشت ما جهنم ما همین الان هست. این تعبیری که هست در قرآن لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. علامه طباطبایی ذیلش میگه به جان دوست قسم یا به جان خودم قسم، الان دیگه یادم نیست، به جان خودم قسم سوارم، به جان خودم قسم. این میگه آخرت همکنون هست. این آیه فقط میگه چی؟ بعد از مرگ فقط کشف غطا میشه، یعنی تو داشتی ازش غفلت کردی، فقط بعدش چی میشه؟ کشف غطا میشه، یعنی پرده کنار میبینی عجب این کاری کردی با خودت. لذا بعضی از آقایون میگن اونایی که اهل اللهی که قوی شدن اصلا آدم‌ها رو میبینن میتونن بگن این الان بهشتی جهنمیه، چی میگذره درش، همین الان هست توش. خب مگه میشه من دستوراتی بدم سعادت انسان رو بخوام تامین کنم به عنوان انسان ولی توجه نکنم به ابد او؟ یعنی باید هم دنیاشو درست کنم هم ابدش.
چاره ای نیست. دین اصلا اینجوریه. نگاه کنید دین یه جوری کرده که مؤمن در دنیاست ولی ابد رو میبینه و کار میکنه. در دنیاست ولی قد و قامت فکرش چیز دیگری. چرا؟ چون میبینه هر کاری که میکنه ابد او رو تاثیر در ابد او تاثیر ابد او تاثیر داره. چیه؟ الان ابد رو پدید فراهم آورده درش. در جام میشینه مگه میشه؟ تحلیل‌های فنی کرده جناب صدرا، بحث ملکات، اتحاد عاقل و معقول، اینا رو خیلی عالی توضیح داده. سرورانی که میخوان تو این زمینه مفصل بخونن کتاب اتحاد عاقل و معقول، 2 تا کتاب اتحاد عاقل و معقول داره از استاد علامه حسن زاده آملی رحمت الله علیه. تو هر دوش یکیش کوچیک به اصطلاح رساله به اصطلاح مختصری است و یکم کتاب مفصل، در هر دو توضیح داده. ببینید خیلی عالی است. خب این پس من نمیتونم سعادت انسان رو بخوام ابدش رو مطرح نکنم، سعادت انسان رو بخوام دنیاش رو مطرح نکنم. و از طرفی ما تا انسان رو میخوام بررسی کنیم میبینیم این انسان معنا نداره بخواد به عنوان انسان خوب فهمیده بشه مگر نسبتش با حق دانسته بشه. چون میبینم وقت نیست، اینو میذارم برای جلسه بعد توضیح میدم، خیلی مهمه برای ما. و واقعا اینه که دین میگه بابا سعادت تو گره میخوره با خدا. این رو انشالله الان نگاه میکنم میبینم وقت به پایان رسیده. انشالله جلسه بعد تو اگر میخوای انسان رو فکرش بکنی، انسان بدون خدا معنا نداره. این رو باید فهمید، دریافت. اگر اینا میگیم میخوام سعادت انسان رو میخواید مطرح کنید، باید نسبتش رو با خدا هم درست کنید. لذا دین هر کاری که دستوری که میده مستقیما یا غیر مستقیم داره چیکار میکنه؟ این 3 ساعت رو درست میکنه. هم دنیا رو آباد میکنه، هم آخرت رو آباد میکنه، هم فوق آخرت. و میدید نتیجه این معنا چی میشه؟ یعنی داره هر دستوری که میده سلوک هم هست. البته نگفتم این بحث آخر رو هنوز توضیح ندادم. سلوک هم هست. سرور من دستوری که شریعت میده فوق آخرت هم تأمین میکنه، آخرت رو تأمین میکنه، دنیا رو تأمین میکنه، فوق آخرت هم تأمین میکنه. اگر فوق آخرت رو کسی خوب بفهمه تأمین میکنه، میدونید معنا چی میشه؟ تمام دستورات دینی سلوک الله. این میشه. اگر کسی دین رو خوب بشناسه و دین شناسان واقعی این حرف رو زدن، من انشالله جلسه بعد به طول و تفصیل قصد بود خیلی کوتاه بگم، چون خورد به آخر جلسه ظاهرا جلسه بعد میتونم مفصل توضیح بدم انشالله. بعدا من باید یاد میکردم این ایام متعلق به رسول الله و ایام متعلق به امام صادق علیه السلام و خداییش. ما هر چه داریم از اهل بیت داریم، از رسول الله داریم، از 14 تن معصوم داریم. خداییش اگر به من بگید بزرگترین مستمسک ما چیه، همین بزرگان. انشالله یه وقتی بعده شما باید ما بگیم چیکار کنیم، به اعیاد میرسیم، به عزاداری ها میرسیم، چیکار باید بکنیم. بهترین راه ما هستن. و السلام علیکم و رحمت الله.